پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیثی میفرمایند هیچ خیری معادل این دوتا خیر نیست و هیچ شری معادل این دوتا شر نیست. گفتم کدوم خیر منظورته؟ گفت حسن الظن بالله و حسن الظن بالناس، حسن گمان و ظن به خدا و حسن ظن و گمان به مردم، و هیچ شر معادل این دوتا شر نیست. بدگمانی به الله و بدگمانی به خلق خدا و مردم، اینا سبب نفرت و دوری می شود. و اما الذین ابیضت وجوههم ففی رحمت الله هم فیها خالدون. در جای دیگه خداوند میفرمایند وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، صورت‌هایی میدرخشه چون به رب العالمین داره نظر میکنه. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره للذین احسنوا الحسنى و زیاده، برای کسانی که در دنیا نیکی انتخاب کردن روز قیامت بهشت و زیاده بر نعمت بهشت، دیدار الله جل شأنه که وقتی نگاه به الله میکنن صورتهاشون مثل قرص قمر میشه. چطوری؟ وقتی یک پروژکتور قوی تو چشمت بزنن، تو صورتت میزنن، چقدر صورتت میدرخشه و روشن میشه. حالا اون نور الله سبحانه و تعالی که الله نور السماوات و الارض روز قیامت بدرخشه بر صورت مؤمنین. و اما الذین ابیضت وجوههم ففی رحمت الله هم فیها خالدون تلک آیات الله نتلوها علیک بالحق و ما الله یرید ظلما للعالمین. این آیاتی که بر تو تلاوت کردیم با حق و حقیقت این آیات رب العالمین هست. اینها همش حق و حقیقت از جانب الحق هست و خداوند هیچ موقع قصد ظلم نسبت به بندگانش ندارد. در حدیث قدسی داریم که خداوند میفرمایند یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی و جعلته بینکم محرما فلا تظالموا. ای بندگان من، ظلم را بر خودم حرام قرار دادم و بین شما هم حرام قرار دادم، فلا تظالموا، به هم دیگه ظلم نکنید. و ما الله یرید ظلما للعالمین. خداوند نسبت به خلقش همیشه اراده خیر دارد.